سلام دوستان، به تکنورد خوش اومدین. احتمالا شما هم مثل من این خبر رو دیدین و شنیدین که یوتیوب داره کاربرای فارسی رو شناسایی میکنه و دیگه تبلیغ رو ویدیوهایی که ایرانیا میبینن نشون نمیده و همین باعث شده که یوتیوبرهای بزرگ یکی پس از دیگری دارن ویدیو تولید میکنن و این خبر رو میذارن که آقا دیگه یوتیوب فارسی تموم شد و هیچ کس هم هیچ راه حلی ارائه نمیده. ولی من براتون راه حل دارم. خیلی ساده است. اول اینکه حتما کانالاتون رو ساب تایتل انگلیسی براش تولید کنین و اد کنین به اون سیستم اوتو ترنسلیت یوتیوب. نه تنها اعتماد نکنین بلکه بسنده نکنین. چرا اعتماد نکنین؟ چون غلط قلو ترجمه میکنه. من تو یکی از ویدیوهای خودم داشتم چکش میکردم، دیدم که بعضی از اصطلاحات فارسی رو یه جوری ترجمه میکنه که بیننده فکر میکنه دارین بهش فحش میدین. و مورد دوم این که اون اوتو ترنسلیت برای سئو کانال شما اصلا خوب نیست. شما باید یا خودتون ساب رو تولید کنین و ترجمه کنین یا با ای آی هایی که تولید ساب تایتل میکنن ساب تایتل رو تولید کنین و ترجمه کنین، یا اینکه اگر میخواین از قابلیت اوتو ترنسلیت یوتیوب استفاده کنین حتما برین و یه بار چکش کنین و اون فایل تولید شده شو دوباره یه دستی به سر گوشش بکشین و با عنوان ساب تایتل اصلی ادش کنین، نه با عنوان ساب تایتلی که یوتیوب خودش تو حالت اوتو ترنسلیت جنریت میکنه. گزینه دوم هم استفاده از قابلیت دوبله یوتیوب هست. یعنی چی؟ یعنی که شما میتونید یه فایل انگلیسی یه فایل دوبله شده بهش بدین و اون رو روی ویدیوتون پخش کنه. اگر بازدید کننده خواست میتونه اون دوبله رو ببینه. دوبله برای کیا مفیده؟ برای اونایی که کانالشون نو فیس هست، یعنی هیچ تصویری از شخصیت اصلی روش نمایش داده نمیشه، یا مثل من تاکینگ فیس هست، یعنی یه تصویر کوچیک جای از صفحه نمایش داده میشه. خیلی صحبت کردم. میخواستم توی این ویدیو شما رو با پلتفرم پینوکیو آشنا کنم، یه پلتفرمی که باش میتونین اکثر ای آی ها رو به صورت آفلاین رو سیستمتون داشته باشین. ولی خب این خبر جدید باعث شد که برم سمت اینکه یادتون بدم چه شکلی میتونین ساب تایتل رو تبدیل به یک فایل صوتی کنین با در نظر گرفتن زمان بندی. شما الان میتونین با استفاده از ای آی های آنلاین هر متنی رو تبدیل به یک فایل صوتی کنین. البته خب محدودیت دارن، تا یه حدی بیشتر بهتون خروجی نمیدن. یه ای آی من میخوام بهتون معرفی کنم که میتونین باهاش ساب تایتل رو تبدیل به فایل صوتی کنین با زمان بندی های موجود در ساب تایتل. خودتون میدونین که ای آی هایی که الان آنلاین هستن زمان بندی رو در نظر نمیگیره و حسنش هم اینه که شرکتی که این مدل رو ارائه کرده ادعا کرده که شما میتونین استفاده تجاری بکنین ازش. باز اگر مثل من اعتماد ندارین میتونین با استفاده از ای آی که قبلا بهتون معرفی کردم برین و فایل رو به صدای خودتون تبدیل کنین. برای ای آی امروز کاری که من کردم دوستان، یه فایل پایتون نوشتم که شما با استفاده از اون فایل پایتون میتونین هر ساب تایتلی رو تبدیل کنین به یک فایل صوتی. حالا چه کار باید بکنیم؟ مرحله به مرحله با هم جلو میریم و بهتون یاد میدم که چی کار کنیم. اول باید برین پایتون رو نصب کنین. میرین داخل سایت پایتون، گوگل سرچش کنین، براتون میاره. python.org هست، من لینکش رو هم توی دیسکریپشن میذارم. داخل python.org که اومدیم گزینه 64 بیت برای ویندوز ریکامندد زده. دقت کنین 27 مگا بیشتر نیست. دانلودش میکنین، بعد از دانلود کردن نصبش میکنین. فقط موقع نصب حواستون باشه اد پت توی ویندوز رو بزنین کامند پرامپت رو باز کنم. من از اینجا میرم تو درایو سی، مستقیم یه ویرچوال ماشین توی روت درایو سی من درست میکنم. py-3.10 حتما باید ورژن 3.10 رو استفاده کنید. ورژن مورد علاقه هوش مصنوعی هست -m vnv. خطه فاصله میخواد
و اسم اون ورچوال ماشین. حالا من اینجا میذارم داپ، اینتر میزنم تا ساخته بشه. خب ورچوال ماشین ما ساخته شد. حالا که ورچوال ماشین ما ساخته شد باید اجراش کنیم، یعنی اکتیوش کنیم. داپ اسلش اسکریپت اسلش اکتیو. الان باید بریم و مدل رو نصب کنیم. یه لینک ریپوزیتوری هست، من اینو میزنم و لینک رو هم براتون توی دیسکریپشن میذارم. مدل کوکورو یکی از بهترین مدل هاست، حجم خیلی کمی داره و کیفیت فوق العاده بالایی. اجراش میکنم. از اونجایی که از قبل نصب بوده رو سیستم من، فرآیند نصب انجام نشد. همونطور که میبینین میگه که من همه اینا رو دارم و نصب نکرد. برای شما یکی باید بره و این چیزهایی رو که الان برای من رو سیستم هست رو دانلود کنه. بعد از اینکه اینا رو دانلود کرد و نصب کرد، 2 فایل باید بهش بدیم. یک فایل main.py که من از قبل نوشتم و آماده کردم که براتون لینکشو میذارم. یه فایل پایتون هست که داخل خود فایل هم توضیح دادم که چی به چیه، اگه کسی دوست داشت میتونه بره بخونه. که این فایل میاد خط به خط سابتایتل رو برای مدل میفرسته و تو همون تایملاین تبدیلش میکنه به صدا، چون زبان فارسی کندتر از زبان انگلیسی هست. پس ممکنه که متن انگلیسی که تولید میشه اگر قراره روی ویدیوی فارسی قرار بگیره، ممکنه اون متن کمتر باشه از نظر زمانی. برای همین من توی اینجا یه متدی رو پیش بردم که اگر متن کمتر بود یه کمی شمرده تر انگلیسی رو بگه که پر کنه اون زمان رو. اگرم نه دید متن بیشتره یه کمی سریعتر اون جمله رو بگه که بتونه تو اون تایم خودش رو قرار بده. اگر باز نتونست ببره توی خط بعدی و از پازها مکسایی که تو آدیو هست کم کنه و یه جوری هندلش کنه که اگر شما 15 دقیقه آدیوی انگلیسی نیاز دارین، در واقع آدیوی فارسیتون اگر 15 دقیقه است، خروجی آدیو انگلیسیتون هم 15 دقیقه باشه، کم و زیاد نشه. این رو من کپی میکنم. یه دونه فایل SRT هم آماده کردم که اونم کپی میکنم، میارم اینجا میذارم داخل پوشه داپ. برمیگردم توی کامند پرامپت. الان ما اینجا باید اینا اجراش کنیم. برای اجرا کردن چیکار میکنیم؟ برای سختی نیست. داپ main.py رو اجرا میکنیم. ثبت میکنیم تا اجرا بشه. بله، همونطور که میبینیم خط به خط داره اون فایل SRT رو میخونه، میفرسته برای مدل، خروجی رو داخل مدل میگیره و در نهایت همه این آدیوهایی که میسازه رو تبدیل به یک فایل نهایی میکنه، به شما تحویل میده. اون جاهایی که عکس لاک پشت داره و روبروش زده ریلکست، اون جاهایی هست که داره کلمات رو شمرده تر میگه که بتونه یک کمی بیشتر کشش بده که با فارسی مچ بشه. اون جاهایی هم که علامت رعد و برق داریم، زمان کم آورده، نمیخواد از ویدیو عقب بیفته، داره کمی سریعتر میگه. از اونجایی که این فایل کمی طولانی هست، 120 خطه، مجبوریم صبر کنیم تا کار تموم بشه و خروجی رو به اون بده. بریم فایل خروجی رو ببینیم و یه توضیح ریز هم من به شما بدم بعدش. این فایل خروجیه. Hello friends, welcome to TechNavart. Have you ever thought about creating a content in different languages, for example, a content in English but with your own voice? ببینید که مکس ها رو رعایت میکنه و از نظر زمانی هم دقیقاً برابری میکنه، 15 دقیقه و 27 ثانیه با اسکریپتی که بهش دادم. و یه مورد دیگه هم که هست، شما داخل این main.py یه قسمتش هست که من مشخص کردم که با چه صدایی این خروجی رو بهم بده. شما حتما مجبور نیستین که با همین صدا پیش برین، میتونین صدا رو عوض کنین. الان صدای آدام هست. اگر اینجا ببینین وایس نیمش AM آدام. تقریبا 10-15 تا صدا تو این مدل هست که میتونین این صداهای مختلف رو استفاده کنین و
خروجی مختلفی بگیرید. صدای زن داره، صدای مرد داره، اکسنت امریکن داره، اکسنت یوکی داره. هر کدوم رو دوست داشتین میتونین خودتون بیاین اینجا و اد کنین. حالا از کجا این صداها رو پیدا کنین؟ مدل کوکورو رو سرچ کنین و اسم وایساشو توی گوگل در بیارین. تقریبا 15-16 تا وایس داره که هر کدوم دوست داشتین میتونین استفاده کنین. بعد از اینکه صدا رو تولید کردین میتونین با استفاده از اپی که قبلا بهتون معرفی کردم، یعنی اپ ریپلای، همون صدا رو تبدیل به صدای خودتون کنین که من الان همین کار رو کردم اینجا، ولی دوباره انجامش میدم. آدیو رو انتخاب میکنم، مدلی که از قبل ترین کردم انتخاب میکنم و کانورت رو میزنم. اپ ریپلی یک کمی جدیداً ترین کردنش طولانی شده، مخصوصا تو ورژن 853، ولی در عوض کیفیتش بالا رفته و خروجی رو هم سریع بهمون میده. الان ما 15 دقیقه صدا رو بهش دادیم، زیر 1 دقیقه تبدیل میکنه و خروجی رو بهمون میده. اجراش Hello میکنیم. friends, welcome to TechNavard. Have you ever thought about creating a content? به راحتی تبدیلش کرد به صدای من. و یه مورد دیگه هم که هست، من این محیط پینوکیو رو بهتون نشون بدم. این محیط پینوکیو در واقع environment هست برای نصب AI های آفلاین. یه کمی پرحجمه، خودش حدود 15 گیگ فضا میگیره و هر AI رو هم که اینجا بخوان شما نصب کنید 7-8 گیگ تا 20 گیگ، بعضا 50 گیگ ممکنه یه AI فضا نیاز داشته باشه. ولی اگر دوست داشتین میتونین توی کامنت ها بهم بگین که پینوکیو رو هم نصب و استفادهش رو براتون ویدیوشو بسازم. خود من الان چند تا AI تو اینجا آوردم و دارم استفاده میکنم، مثلا همین تبدیل متن به صدا. البته برای شما مدل پایتونش آماده کردم که حجم زیادی نگیره، ولی مدلی که خودم اینجا نصب کردم حدود 35 گیگ با خود محیط پینوکیو شد. محیطش ویژوال هست، فایل تکستی که بهش بدین هرچی توش باشه براتون ترجمه میکنه، تایم بندی رو نمیفهمه، ولی تو اون سیستم پایتون تایم بندی رو میفهمه. خب بالاخره مدل لود شد. همونطور که میبینید این کوکورو TTS و چند تا مدل دیگه TTS داخل این هست. کوکورو TTS رو من لود میکنم براتون. این پایین کوکورو TTS داره لود میشه و به محض اینکه لود بشه اسم اون صداهایی رو که میتونین استفاده کنین داخل خودش داره. این پایین اگر ببینین اینا هستن. ما آدام رو استفاده کردیم، ولی شما از کل این صداها میتونین استفاده کنین. در نهایت میتونین یه اسکرین شات بگیرین و هر کدوم خواستین ببرین و داخل اون فایل پایتون اسمشو بزنین و ازش استفاده کنین. برای مثال من سانتا رو یه خروجی ازش میگیرم که صداشو ببینین. روی جنریت زدم و این بالا تولید شد. Hello, this is a demonstration of the ultimate TTS studio. You can choose between Chatterbox TTS, Fish Speech, Voxy PM, Index TTS and Index TTS. یه چیز دیگه هم که شما میتونید داخل پینوکیو داشته باشین اینه که صدایی رو که تو مرحله قبل ساختیم رو میتونین با یک آواتار سینک کنین که موقع لب زدن هم صدا باش مچ بشه. اینا توی ویدیو نمیشه جاش داد. اگه دوست داشتین میتونید تو کامنت ها بگین که ویدیوهای بعدیمون ویدیوی سینک کردن صدا و تصویر باشه. سپاس از اینکه تکناورد رو میبینین و تشکر میکنم بابت کامنت های دلگرم کنندتون. لایک و سابسکرایب یادتون نره. تا دیدار دیگه، بدرود.